دوستان عزیزم، درود و مهر. امیدوارم که حال دلتون عالی باشه. من منیره هستم. امروز با آموزش این نون خرمایی بسیار خوشمزه در خدمتتونم. این نون خرمایی یه بافت لطیفی داره و بهترین گزینه برای عصرونتون میتونه باشه و همچنین میتونین این نون خرمایی رو تا یه هفته داخل ظرف سردار بدون اینکه از لطافت و نرمیش کم بشه نگه داریم. خب بریم که با هم دیگه درستش کنیم. مواد اولیه‌مون وانیل 1/4 قاشق چایخوری، نمک نوک قاشق چایخوری و بیکینگ پودر 1/2 قاشق مرباخوری و آرد 2 تا 3 پیمانه، عسل 1 قاشق غذاخوری و خمیرمایه 1/2 قاشق غذاخوری و تخم مرغ 1 عدد. شکر 1/4 پیمانه و روغن مایم 1/4 پیمانه. خب حالا بریم که با هم دیگه درستش کنیم. من داخل یه لیوان که آب ولرم ریختم بهش شکر و خمیرمایه فوری رو اضافه میکنم و حالا شروع میکنم به هم زدن تا مواد کمی با هم دیگه مخلوط بشن و بعد از این من یه نرمکی میذارم روش و یه پارچه میندازم روش. به مدت 10 دقیقه اجازه میدم تا خمیر من به عمل بیاد. خب حالا بعد از اینکه گذاشتیم خمیر مایمون به عمل بیاد، تو ظرف گودی بهش نمک و شکر و وانیل و تخم مرغ و عسل رو بهش اضافه میکنیم و کاملا با هم دیگه مخلوط میکنیم. اینم یه قاشق عسل. خب حالا موادم هم با هم دیگه کاملا مخلوطشون میکنم، هم میزنم. شما میتونین از همزن دستی استفاده کنین. من با قاشق راحت‌تر بودم، با قاشق شروع کردم به هم زدن و قبل از اینکه این موادتون رو هم با هم دیگه مخلوط کنین، تو اون فاصله اولیه باید آرد رو با بیکینگ پودر الک کنین و بذارین کنار. خب حالا من توی این مرحله خمیر مایعی که به عمل اومده رو بهش اضافه میکنم و شروع میکنم به هم زدن. خب بعد از اینکه موادم با هم دیگه مخلوط شد، آردی که با بیکینگ پودر الکشون کردم مرحله مرحله اضافه میکنم. اینجا گفتم بین 2 تا 3 پیمانه آرد میخواین. شما باید اول 2 پیمانه اولیه رو اضافه کنین، اگر نیاز بود پیمانه بعدی رو استفاده کنین، ولی برای من همون 2 پیمانه کافی بود. خب من هم میزنم تا اول موادم با هم دیگه مخلوط بشن. دوباره نیاز داره آرد بهش اضافه میکنم و اینکه آرد زیادی هم به خورده این موادتون ندین، چون از کیفیتش کم میشه. باید همینجوری مرحله به مرحله اضافه کنید. به دستتون میاد که دقیقاً اون پیمانه آخر رو نیاز داره یا نه، ولی طبق این مواد من همون 2 پیمانه رو استفاده کردم. خب حالا شروع میکنم با دست به ورز دادن. باید کاملا ورز بدم تا بافت خمیرم نرم و یه دست بشه. خب بعد از اینکه تقریبا 10 دقیقه من ورزش دادم، میذارم داخل ظرفی که کمی روغن ریختم و روش رو با یه پارچه میپوشونم و اجازه میدم تا این خمیر من حجم بگیره. حالا برای مواد میانی من 20 عدد خرما، که شما اگر خرماتون از این خرماهای سیاه بود میتونین داخل آب داغ بریزینش و 10 دقیقه اجازه بدین. بعد از اون پوستش به راحتی کنده میشه. حالا من خرما هستش رو جدا میکنم و بعد از اینکه هسته رو جدا کردم بهش هل و دارچین و گردوی خورد شده و کره آب شده رو اضافه میکنم.
بعد از اینکه تمام موادم رو با هم دیگه مخلوط کردم شروع میکنم به هم زدن. اینجا هم کره آب شده رو اضافه میکنم و بعد کاملا موادم رو با هم دیگه مخلوط کردم. حالا دستم رو چرب میکنم و این مواد خرمایی رو به صورت گلوله‌ای آماده میکنم. خب بعد از اینکه خمیر من آماده شد شروع میکنم کمی دیگه به ورز دادن که تقریبا دوباره 10 دقیقه ورزش دادم. بعد از اینکه ورز دادم خمیرم رو به چونه های مساوی تقسیم میکنم که من اینجا به 8 قسمت تقسیم کردم. بعد پهنشون میکنم و یک گلوله خرمایی وسطش میذارم و فشردش میکنم و به این صورت قشنگ میپیچونم و خمیر اضافهش رو با قیچی میگیرم که زیاد نون من کلوف نشه. خب من اینجا این تیکه اضافهش رو میگیرم دوباره میپیچونمش و بعد میذارم رو سطح کارم و با دستم گردش میکنم. خب به این حالت گردش میکنم و بعد با قیچی فرمش میدم که من اینجا این نون رو به 4 قسمت تقسیم کردم که فرم دادن نون خرمایی هم سلیقه‌ایه. حالا من یک مدلش رو بهتون نشون میدم. قشنگ به این صورت جمعشون میکنم و توی این فاصله‌ای که این نون خرماییاتون رو درست میکنید میذارید روی سینی فر، باید روش یه پارچه بذارید تا سطحشون خوش نشه. حالا من توی این قسمت آماده شد و با زرده تخم مرغ و کم زعفرون رومالش میکنم و بعد در آخر با دمای 180 درجه حدود 25 تا 30 دقیقه میذارمش داخل فر. و بعد از اینکه نونتون آماده شد میتونیم با کنجد یا سیاه‌دونه تزیینش کنیم. خب من اینا کاملا سطحش رو رومال کردم و از سیاه‌دونه استفاده کردم و به مدت 25 دقیقه گذاشتمشون داخل فر و بعد در آخر هم گیلی رو روشن کردم. اینم از پایان کار. امیدوارم درست کنید و نوش جان کنید.